همگی گوش کنین. بالاخره بعد از چند روز دنیا روی خوش به ما نشون داد. پس نظرتون چیه که یکم جشن بگیریم؟ ورق بازی کنیم ها؟ هر طور شما بخواید. مامان من اومدم. بیاین بدینش بسم الله. گریه نکن، شیر رسید قربونت برم. آروم عزیزم، الان بهت شیر میدم. امروز روز شانسم سلمان. امروز خیلی سود کردم. جالب شده. باید بازی کنیم ببینیم این دو رو کی میبره. امروز من پشت دست شیخ صاحب بازی میکنم. چقدر عالی، خوشحالم کردی جهان.